ساعت با وقت پراگا 12 است و فکر میکنم شما بینندگان عزیز آماده شنیدن سرخط خبرهای روز هستید و فراموش نکنید که 3 ساعت بعد با شما وا میخوریم در پخش مستقیم برنامه خبری که 15 دقیقه ادامه میکند و البته فراگیری موضوعهای روز تاجیکستان و جهان است. دادگاه شامنسور دوشنبه به بررسی قضیه بدرفتاری با 2 خبرنگار رادیوی آزادی هنگام اجرای وظیفه کسبی آغاز کرد. دادگاه به پرسش راننده دغل گفتار پرداخته است. یادآور میشیم که هفته گذشته شادمانی یتیم و علی شیر ظریفی همکاران ما در روز روشن در مرکز دوشنبه به هنگام انعکاس مشکلات نقلیات مسافرکشانی مورد حمله راننده و کاندوکتور اتوبوس رقمی 4 قرار گرفتند. بار اول نیست که خبرنگاران هنگام کار مورد تحقیر و حمله قرار میگیرند. زیاد اتفاق میافتد که در راه و خیابان و هم نهادهای مختلف هنگام ثبت صدا و نوار خبرنگاران تحقیر و تهدید میشوند و در بعضی حالتها هم این تو با گریبانگیری و در افتادن به ژورنالیست انجام می‌یابد. مثلا 2 ماه پیش خبرنگار تاجیک با ادعای تحقیر شدن از جانب یک کارمند فرودگاه بین‌المللی دوشنبه به داستانی کل شکایت کرده بود. خب منتظر میشیم و میبینیم که دادگاه در نسبت راننده و کاندوکتور دغل گفتار چه حکم میبرد. با مقصد تحقیق رفت و دچار حمله لفظی شد. محقق مسائل آسیای مرکزی در سازمان بین‌المللی هیومن رایتس واچ استیو سوردلوف هفته گذشته در ازبکستان از سوی یک ویدیو بلاگر ازبک و 4 نفر دیگر به این محقق در میمانخانه صورت گرفت که سوردلوف آنجا بود. قبل از این حادثه استیو سوردلوف با بخش تاجیکی رادیو آزادی صحبت داشت. در آستانه آمادگی تاجیکستان برای گزارش به سازمان ملل درباره رعایت حقوق مدنی و سیاسی، یک سازمان معتبر حامی حقوق از اعضای سازمان ملل متحد خواسته سرنوشت محبوسان سیاسی در کشور را در میان بگذارند و استیو سوردلوف هم در این باره اظهار نظر کرد و شما میتونید در برنامه خبری سخنان او را تماشا کنید. مادر توجیک میگوید به کمک فرزندانش احتیاج دارد ولی خودش نیز بیکار ننشسته است. گزارش داریم درباره زندگی یک مادر 2 مهاجر کاری توجیک که در برابر کمک فرزندان خودش نیز در پیدا کردن ریسک تلاش میکنند. همگی چند روز پیشتر ما گزارش داده بودیم که اکثر مهاجران در روسیه کار میکنند تا که با پیوندانشان در تاجیکستان کمک رسانند و طور گزارشی که همکاران ما آماده کردن نشان میدهند پیوندان آنها در نوبت خود در تاجیکستان بیکار نیستند و تنبل هم نیستند و خودشان هم کوشش میکنند که نان خود را پیدا نمایند. خب اگر بعد 3 ساعت دیگر ما رو در برنامه خبری همراه باشید حتما این گزارش رو شما میتوانید ببینید. مسئولین در تاجیکستان میگویند که سالهای اخیر میل والدان دوباره برای استراحت کودکان در استراحتگاه ها زیاد شده است و اکثریت میخواهند فرزندانشان در شرایط خوب استراحت کنند، ولی اتفاق کسبکی نهاد مسئول نظارت از لاگرهای استراحتی نورسان و کودکان است از آن اظهار نگرانی میکند که اکثر آنها به قبول نورسان آماده نیستند. با توجه به آنکه الکی تعطیل تابستانه کودکان در تاجیکستان آغاز شده است همین موضوع را در برنامه بررسی خواهیم کرد و همزمان میبینیم که در این روزهای گرمی که در تاجیکستان است مردم چگونه استراحت میکنند. و دوستان عزیز اگر برنامه امروز خبری را تماشا کنید امکان دیدن یک نوار جالب را خواهید داشت. دقیق ترش چگونه پرزیدنت تازه انتخاب اوکراین ولادیمیر زلنسکی در هوای گرم خود را سلقین میکند. با بار دیگر پرزیدنت شوخ. پس بعد از 3 ساعت دیگر ما را همراه باشید تا گزارش روز را از رادیو آزادی و از همکاران ما تماشا کنید. ما شما را در پخش مستقیم منتظر میشیم. فراموش نکنید ساعت 1 به وقت پراگ، ساعت 4 به وقت دوشنبه و ساعت 2 به وقت روسیه.